نوبت گفتگو رسید به اویکو دیلی. شما معمولا اون ون رو زیاد دیدید، ولی مدل کامیونت داره که دو کابین و تک کابینه و قرار این تک کابین تبدیل بشه به یه کمپر بزرگ. آقای دادبود، شما یه دونه ون دیلی اویکوی 50 S11 گرفتید، کمپرش کردی، بعد رفتی سراغ یه کامیونت آمیکو، منتها بلا فاصله کامیونت رو ردش کردی، رفتی یه کامیونت اویکو دیلی گرفتی، درسته؟ بله. چرا آمیکو رو ردش کردی؟ از موضوع چون من دیلی سوار بودم و دیلی هم صدای کمی داره هم ماشین نرمی هست، رفتم سراغ آمیکو با توجه به اینکه هم قطعاتش ارزونه، هم به وفور تو بازار گیر میاد، هم تعمیرکارش در سراسر کشور هست. رفتم سراغش، ولی متاسفانه به دلیل صدای موتور که کم زیاد بود و مذاق من نساخت و فروختمش، دوباره دیلی خریدم. سلام به شما کمپردارا، کمپرسازا و کمپربازا. اومدیم به بهان خدمت های دادبود و جالبه، تجربه مشترکیه. منم دیلی داشتم، دیلیمو فروختم، آمیکو گرفتم، کمپرش کردم، دارم سفر میکنم، اما ایشون نپسندیده. حالا توی این گفتگو ما درباره دیلی میخوایم صحبت بکنیم، اویکو و مدل های مختلفش. در مورد آمیکو ما برنامه قبلا ضبط کردیم، میتونید اون گفتگو رو تماشا بکنید. اولین سوالی که من میپرسم اینه که شما سفر رو چجوری شروع کردید؟ من سفر رو در سال 83 تقریبا عشق کمپر شدم. اونم تو اروپا، با توجه به سفرهای اروپایی که داشتم اونجا میزدم، اونجا سوار کمپر شدم و ایده کمپر دار شدن از اونجا گرفتم که کمپر بسازم و سال 93 عملا شروع کردم به ساخت کمپر و سال 95 اولین سفر رو شروع کردم که با گروه پرشن کمپر آشنا شدم در پیست آزادی و از اونجا به بعد دیگه سفرها ادامه پیدا کرد. از اونجا بعد سفرها رو تو همایش‌ها و سفرهای تکی و گروهی رو شروع کردیم. بله. چی شد که دیلی اویکو رو انتخاب کردی؟ من با توجه به اینکه شغلم ماشینالاتیه و دنبال یه ماشین نرم و کم صدا و راحتی بودم، تو کامیونت ها دیلی رو پسندیدم. یعنی اون موقع مدل‌های دیگه هم بود که تحقیق بکنی؟ بله، من ماشین زیادی تحقیق کردم، علل خصوص رو منیبوس، با توجه به اینکه منیبوس تعداد سرنشینش زیاده و بیمهش زیاد بود. بعدش هم به نوعی تغییر کاربریش جرائم سنگینی داشت و تا جایی که حتی تجزیه کرده باشه پلیس را میخوابوند، باید داغونش میکردی به حالت اولیه برمیگردوندی. یعنی صندلی‌ها رو اگر باز کردی دوباره بذاری سرش؟ برگردون سازش. یه مورد تو یزد اتفاق افتاد، یه مورد تو شمال که اویکو A50 رو صندلی‌ها رو دوباره گذاشتن و کمپر از بین بردن. یعنی اگر این اتفاق نمیافتاد حتما میرفتی سراغ مینیبوس؟ قطعا شاید میرفتم، ولی با توجه به تجربیاتی که داشتم، من قبلا مینیبوس دارم بودم خودم و سرکار با پلیس را ماشین ما داشت، به خاطر جابجایی یه صندلی کم زیاد جرائم سنگینی داشت. اگر درباره مینیبوس سوال داشتید، یه گفتگوی اختصاصی با یکی از عزیزان کمپردار صحبت کردیم توی صفحمون توی کانال یوتیوب، گفتگو کاملشو میتونید ببینید و تصمیم بگیرید. والا مینیبوس اولش که یه ترس راهی داره که شما مثلا از 200 متری پلیس را که میرسی ضربان قلبت یه ذره میره بالا، بعد میرسی به پلیس را باز میره بالاتر، بعد که رد میشی نرمال میشه. تقریبا الان یه ذره فکر میکنم داد بود قضیه مینیبوس مثل اون سال
90 به بعد که شما مثلا ماها وارد این دنیای کمپرداری شدیم الان یه ذره راحت‌تر شده، تقریبا اغلب فیات دوکاتوها مینیبوس هست کاربریشون. حالا راحت‌تر شده با توجه به اینکه فرهنگ سازی شده، ولی بحث سرنشینه و بیمه سنگینی که داره، هزینه زیاد، هزینه بیمهش و مالیاتش خیلی بالاست. درسته. خب آقا این دیلی اویکو خودروش کجاییه؟ این ایتالیایی و مدلش میدونی آخرین سال الان تولید میشه نمیشه، چه مدلایی داره؟ تولید میشه بله، ولی خب با موتور گیربکس، همین موتور گیربکس، ولی ساختار اتاق تغییر کردن. بیشتر مسافری شده، سواری کار و مسافربر. کامیونش هم هست. آها، یعنی همین مدل ون دیلی که مدل 84 نداشته اونها هست؟ نه کامیونتش هست، شاسیه. چه جالب، ندیده بودم من. چرا جفت دیفرانسیال هم سپاه آورده. پس در اختیار دیگران هم میشه گذاشت، وجود داره؟ هنوز در اختیار شخصی نیومده ولی ارگانهای دولتی گرفتن بله. خب بعد این مدلی که شما الان انتخابش کردی میخوای کمپرش بکنی، مدل چه سالیه؟ حالا تاریخچه ایویکو دیلی رو من خدمتتون عرض کنم، اینا همشون در سال 79 وارد ایران شدن، ولی به دلایلی مؤسسه استاندارد اجازه شماره گذاری بهشون نداد تا سال 83 و از 83 شماره گذاریشون شروع شد تا 89 الان مدل هست، ولی در واقع همه 79 هستن، ولی شماره گذاریش مثلا 84 شده. الان این ماشین من 84 اینی که تازه میخوام کمپر کنم توش نشستیم، قبلی 83 ولی در واقع رو پلیت همشون 79. بعد یه چیزی برای من سوال شد، قبلی اصطلاحاً بهش میگن ون اویکوی 6 چرخ یا 50 S11. خب اون ونو داشتی، کمپر هم بود، چی شد که اومدی سراغ این؟ ارزم بزرگ اون یه خورده فضاش برای من کوچیک بود، دوست داشتم که یه فضای بزرگتر و راحت‌تر داشته باشم. یعنی تقریبا میشه بگیم این اتاق 1.5 برابر اون میشه یا 2 برابر؟ بله این اتاقش تقریبا 5 متر از پشت صندلی راننده که اون فکر کنم 3 متره. اون 3.70. آها. اون 3.70. 4 چرخاش 3 متره. آره. عرض اون 180 این ارزش 2.25. خیلی تفاوت داره با اون. ارتفاعی ضمن این که خب این چون مکعب هست یعنی دیوارها صافه، خیلی اجازه میده که نقش‌های خوبی رو توش پیاده بکنید. اویکو چه مدلایی داره که سال 84 تولیدش متوقف شد؟ اویکو همین دیلی که میومد دیگه نیومد ایران. حالا تو ایتالیا من خبر ندارم، ولی تو ایران بعد از ایویکو دیلی ساخت ایتالیا، ایویکو A36 A50 اومد ایران که ساخت چین هستش. ولی خب مدل 4 چرخش هست، ایویکو دیلی 6 چرخش هم هست، کابینت هم هست، دو کابینش هم هست. یعنی الان این تک کابینه مدل دو کابین هم داره؟ بله تک کابینه مدل دو کابینش هم داره. اونی هم که چینی شد یه مدل ون سواری داره A36 10 نفر است به اضافه A50 که 19 نفر است. ظرفیت این ماشینی که انتخاب کردی به عنوان کمپر وزنش چقدر باید در واقع باشه؟ چقدر بار میتونی روش بذاری؟ این ماشین با وزن خودش با وزن بارش 5200. یعنی تو کارتش زده 5200. بله. خب الان اتاقی که براش ساختی چقدر شده؟ من الان این ماشین با وضعیت فعلی که تعزیز نشده هنوز اتاقای 3 و 150. تازه اینم بگم 1 متر در واقع طول محور و فاصله داری، درسته؟ من 1 متر محور کشیدم عقب. بله. اضافه بنا داری؟ بله شاسه. یعنی شهرداری بهبهان میتونه ایراد بگیره چرا اضافه بنا داره؟ آره جریمه داره. بعد این که میای محور رو اضافه میکنی از نظر ایمنی خطرناک نیست؟ نه من اصول ایمنی رعایت کردم، چون هم بلورج گاردون اضافه کردم، هم گاردون قشنگ اضافه کردم، بردم پیش جاهایی که تخصص گاردون داشتن، شاسی رو هم که خودم حرفه‌ای اضافه کردم. بعضیا میان در واقع این کارو نمیکنن، طول محور رو اضافه نمیکنن، فقط اتاق و طولش رو زیاد میکنن. اون فکر کنم خطر داره، درسته؟ اون مشکلات خودش داره. یکی عقبش سنگین میشه، بعضی جاها تو سربالایی ممکنه سر ماشین بلند شه. یه مورد تو چرخیدن، چون ما فاصله محورتون نزدیکه، تا ماشین ممکنه بزنه به کنجه دیوار، به یه ماشینی که بغلتون باشه. ولی وقتی محورتون عقب باشه اون اتفاقی که سری پشت ماشین به چرخه نداری.
یه چیزی برای من جالبه، این مدلش که الان کامیونت تک کابین 5200 ظرفیت رو زده، چهارچرخش هم که زده 3.5 تن، موتور گیربکسش یکیه. دیفرانسیالش یکی نیست. آره ولی از لحاظ موتور جالبه، حتی 6 چرخش هم نه همینه. گیربکسش هم یکی نیست البته. گیربکسش اینا قدرتیه، اونا اونا سرعتیه. سرعتیه بله. آها. ولی موتوریشون یکیه. موتورشون یکیه بله. اینجا رادیو کمپره. نوه آقای دادبود با یه دوربین موبایل اونجا نشسته، جدی‌تر از ما داره فیلم میگیره. اولم اون باید اجازه بده ما ضبط بکنیم. اوکی ما ضبط کنیم؟ اوکی. خیلی. آقای دادبود، این مدل کامیونت تک کابین سوختش چیه؟ دیزل گازوئیل میسوزونه. بعد شما الان این ماشینی که تبدیلش کردی به کمپر، خب کامیونت باریه، درسته؟ این کامیونت باری مسقف فلزی هستش. پس با ونش فرق نمیکنه. نه کارتش با ون هیچ فرقی نداره. یعنی هر 4 مدلش که در واقع، چه اونایی که خودش فابریک اتاق ون داره، چه اینی که دارن اتاق براش میسازن، نوع باری هستن. حالا مسقف فلزی، چادری، بغل بازشو، توی بله. این دسته بندی هستن. بله بله. درسته. این ماشین قبلا چیز بوده، خودروبر بوده. آها. بعد تبدیل شده به مسقف فلزی. دوباره ما هم تایسپلا کردیم به همون مسقف فلزی نگهش داشت. نگرش داشتیم. بهترین گزینم در واقع برای تبدیل به کمپر همین مسقف فلزیه. تغییراتی که این مدل نسبت به دیلی قبلیت که 6 چرخ باشه چه تفاوتایی با هم دارن؟ هیچ تفاوتی از لحاظ فنی و گیربکس دیفرانسیال نداره. این هم اتاق عین همین هستش. من اتاقشو بزرگتر ساختم و میوه‌اش چشیدم عقب. با اون یکی هیچ اختلافی نداره. سرعت شتابش چجوریه؟ یکی هیچ قدرتی هر دو تاش. بعد با این شما کمپر شدهش، در واقع غیر کمپر شده شما اصلا کاری به سرعت نداریم. تا چند تا میتونی باش بری؟ چقدر میره راحت تو سربالایی؟ ببین این ماشین با کمپر شده شما بین، من خودم آدم سرعتی نیستم ولی 100 تا رو گاهن باش میرم. زیاده. 90 تا خیرشو ببینیم. من 80 میرم تا دم شما گرم. 80 90. آره واقعا درست مگر شما. تو سبقت 100 تا بشه. بعد ترمزاش کاسه‌ایه یا دیسکیه؟ دیسکی ABS. امکانات جانبی خودرو خودش چی داره؟ کولر، بخاری؟ کولر بخاری داره ماشین خودش، ولی برای اتاق عقبش باید کولر بذاری. یعنی در حال حرکت. در حال حرکت بله. چه فکری داری براش؟ یا اواپراتور اضافه میکنم بر موتور خودش. موتور اضافه نمی‌کنی. نه میان یه سرایی میزنن، حالا بعضیا میگن این سرایی رو باید شیربرقی بذاریم که مثلا جدا کنه، کابین جلو قطع باشه، کابین جلو وصل شه. من خودم تو کمپر خودم شیربرقی نذاشتم، یه سرایی زدم، اواپراتور عقب و جلو هر دو تا در واقع خنک. ولی من یه دونه رادیات با فن اضافه میکنم به این که خنک‌تر که بشه. خنک‌تر بشه، فشار به موتور نیاد، فشار به موتور کمپرسور نیاد. آها متوجه شدم. اویکو دیلی 5013. یعنی کامیونتی که عقبش هیچی نیست، خودت اتاق ساختی. بله بله. چقدر سفر میری؟ زیاد. چقدر که ماهی 2 دفعه 2 تا سفر بزرگ رو دارم که مثلا 5 روز 6 روز 7 روز بستگی داره. و الان سوال برای همه اینی که درآمدت از کجاست؟ کار میکنیم، کار نکنیم که نمیتونیم سفر بریم. کارم هم تولید و تجهیز کمپره. تو کارگاه هم کار میکنم، درآمد رو ذخیره میکنم، بعد سفر. قطعات لوازم اویکو چجوریه؟ پیدا میشه؟ قطعاتش پیدا میشه ولی تو شهر ما نیست، باید از تهران تهیه کنیم. هر چی بخوایم از تهران زنگ میزنیم، امروز زنگ میزنیم فردا میرسه دستمون با اتوبوس. پس وجود داره؟ بله وجود داره. یعنی در واقع این که میگفتید قطعاتش کمه؟ نه من عرضم اینه قطعاتش کمه، در شهرستان کمه. آها. هم تعمیر کارش در شهرستان نیست، هم بحث قطعاتشه که همه چی برمیگرده به تهران. بعد قیمتش نسبت به حالا ماشینای دیگه چجوریه قطعاتش؟ گرونتره. گرونتره.
تعمیرکار و نمایندگیش پس خارج از شهرستان‌های کوچیک تو شهرهای بزرگ مثلا تهران هست. تهران هست، اصفهان هست، اهواز هست، مراکز استان معمولا هست. رانندگیش چجوریه کلا؟ رانندگیش راحت خوبه. یکی از علتایی که من انتخاب کردم بین آمیکو و ایویکو راحت رانندگی کردنشه. یه نکته رو من همیشه گفتم، حالا آقای دادبودم نظرشو بگه، هیچ ماشین کاملی برای کمپر نه در ایران در دنیا وجود نداره. نیاز شما، سلیقه شماست که نوع ماشین رو مشخص میکنه. ایشون میگه آقا من آمیکو گرفتم، احساس کردم صداش زیاده، فرمونش احساس کردم به نسبت مثلا ایویکو که قبلا سوار میشدم تو دستم نیست، خوشم نیومده، به همین دلیل اومده سراغ این. ولی مثلا من نیازم چیز دیگه ای بوده. حالا اون موقع من به تک کابین ایویکو هم فکر کردم، حتی 2 کابین رفتیم پای معامله، قسمت نشد. الان آمیکو داریم، به اندازه‌ای که پول دادیم ازش راضی. آمیکو ماشین خوبیه. نه منظورم اینه که شما سلیقت ها، من سلیقه‌م اینجور بود. آره نه واقعا تمام صداشو نداشتم. من میگم هیچ ماشینی کامل نیست. بله. بعد بفرمایید که چه نوع مدارکی برای رانندگیش لازم داره دیلی ایویکو؟ پایه 2 قدیم مشکلی نداروش. بله. بعد الان این که کامیونت باری مسقف فلزی یا اون ونا، آیا کارت هوشمند لازم داره، پروانه لازم داره؟ ببین پروانه که برای بحث سوخته، شما اگه پروانه بگیرید سوختتون افزایش پیدا میکنه، ولی اگه بخوای باری که بزنی که بارنامه باشه حتما کارت هوشمند نیاز داری. ولی من که کمپرم نمیخوام بار بزنم، کار عمومی نمیخوام انجام بدم، نیازی به کارت هوشمند ندارم که بخوام بارنامه براش صادر کنم. درسته. بعد اگر این الان کمپر شده شرایط تعویض پلاکش چجوریه؟ راحت میدن یا اصلا نمیدن؟ باید اتاق باز کنی؟ والا من اون ماشین رو که تعویض شده رفتم تعویض پلاک کردن، هیچ مشکلی هم الان پیش نیومد. شانسیه. منم یه بار رفتم واقعا افسر دید، حتی یا اجزرم باحال بود براش، امضا کرد و اومدیم. کاملا سلیقه‌ایه و امیدواریم که این سلیقه خیلی شایع‌تر بشه، چون واقعا کمپر تنها وسیله‌ایه که مال خانواده است. حال خانواده خوب باشه، حال جامعه خوبه. چه جاده‌هایی رو میشه با این ماشین رفت؟ معمولا جاده‌های آسفالت میریم، ما جاده صعب العبور و شنی و چوی رو نمیتونیم باش بریم. میره نمیری یا نه نمیره؟ نه میره ولی نمیریم، چون ما بیشتر تو جاده آسفالت میریم. جاده آسفالت هم خودت میدونی لاستیک پخته میشه توش. آها. وقتی تو جاده شنی سریع مستهلک میشه لاستیک، با توجه به گرونی لاستیک نمیصرفه جاده خاکی رو در نظر بگیری باش بری. خب بعد اگر مثلا یه جایی بری که ببینی یه چشم انداز خوبیه، یه ذره خاکی باید بری، اونجا چیکار میکنی؟ ببین اون 4-5 کیلومتر با دنده 2-3 آدم میره، ولی اگه بخواد مثلا 200 کیلومتر راه رو بخواد جاده خاکی بره، آدم ترجیح میده نره. بعد برای این کمپر به این بزرگی که مثلا خب سخت میشه بردنش تو کوچه پس کوچه های جاهایی، قبلیه شاید راحت تر بود، آیا به قایق نجات هم فکر کردی مثلا موتوری دوچرخه همراه باشه؟ من دوچرخه دارم. همراه میبری؟ همراه میبرم، دوچرخه تاشو آمریکایی دارم. درسته. پلاک این ماشین زرده یا شخصی سفید؟ زرده. عمومیه به خاطر که مخصوصا تو تهران تو ترافیک راحت هم میرم. درسته. حالا این سوالی که اینجا نوشتم جالبه، نوشتم چقدر توش میشه دووم آورد. خب هنوز این ساخته نشده. علت این که اون دیلی قبلی رو عوض کردی و به این رسیدی به خاطر چی بود؟ دلیل اصلی؟ دلیل اصلیش اینه که فضای کمی داخلش داره، ما هم خب به هر حال می‌خواستیم یه جایی بریم کمپ بکنیم، نیاز داشتیم توش راحت باشیم. تو اون ما راحت نبودیم، برای تعداد نفراتی که ما هستیم مشکل داشتیم، گفتیم یه بزرگتر بسازیم. بعد برای داخل این چه امکاناتی رو قرار تعبیه بکنی؟ من قرار آشپزخونه، سرویس بهداشتی، مبلمان، همه چی رو میخوام توش طراحی کنم. و جای خواب برای چند نفر؟ جای خواب برای 6 نفر. 6 نفر؟ بله. در واقع این بالا میشه 2 نفر. بالا 2 نفر، آخر 2 نفر، اینجا هم میشه 2 نفر. نشیمنی که تخت خواب شده. نشیمن تخت خواب شده، بله. یعنی هر موقع بخوای 6 نفر برید راحت جواب میدید. راحت جواب میده. در مورد ایویکو دیلی سوالی بود که من نپرسیده باشم دوست داشته باشی بگی؟ نکته هست که از تجربه دیگران بخوان استفاده بکنن؟ من فقط تنها چیزی که نوشه از خدمت عرض کنم، خیلی موقعی که میخوان قطع بخرن، اینا که دیلی دارن، هول نکنن بیان برن
بازار خراب بکنن. بعضی آدما میرن مثلا قطعی که مثلا من خریدم مثلا رنجی چرخ اینو من رفتم تو خاوران خریدم 1,800 بعد رفتم تو چهاردنجا بهم گفتن 4.5 همون روز به طرف گفتم آقا من این رنج خریدم 1,800 اینم تراکنش پولی که پرداخت کردم چرا تو به من میگی 4.5 بعد میگه حالا میخوای ببر نمیخوای نبر نه میگه بخیر اگه یعنی در واقع مثلا بعضیامون شاید برامون مهم نباشه. واقعیت اینه که من همیشه میگم آقا کمپر مال پولدارا نیست. درسته که بخش مرفه جامعه هم کمپر دارن، اما این معناش نیست که طبقه متوسط نداشته باشن، حتی متوسط رو به پایین. خود من جالب تجربه ساخت کمپر قبلیم، من پنجره در واقع بغلی برای جای خواب از ون غزال استفاده کردم. از 400,000 تومان به ما دونه ای دادن تا 2 میلیون تومان. یعنی وقتی مثلا یه نفر میره، حتی اگر بفهمن تو برای چه وسیله میخوای بگیری دیگه واویلاست. من اون دوتا پنجره عقبی رو که گذاشتم تازه گذاشتم، قبلا تو ترم نبود، رفتم قیمت گرفتم بهم گفتن 12 میلیون تومان همین دوتا رو، اون دوتا عقبی رو. بعد رفتم تهران یه جایی پیدا کردم تو خاوران، اتفاقا اون شیشا مخصوص کمپر کاویانه. مال کمپر کاویانه. بهش گفتم چند؟ گفت 9 تومن. من گفتم نمیخوام. دوتا رو خریدم 4 تومن. یعنی اصلا یه جنسیه که بلا استفاده است. آره، یعنی اسم کمپر که میاره مثلا یه غولی ما باید پول هرچی گفتن بدیم بهشون. من گفتم نه نمیخوام، من دونه 2 تومن میخوامش. میدی بده نمیدم خداحافظ. دونه 2 تومن گرفتم. امیدوارم که اینقدر کارگاه تجهیز کمپر، اینقدر لوازم کمپر، اینقدر کمپر تو ایران زیاد بشه که دیگه قیمت واقعی خودشو پیدا بکنه و همه بدونن بله آقا من برای کمپر میگیرم، مثل اینکه آقا دارم برای مینیبوس خرید میکنم، مثل اینکه دارم برای ون خرید میکنم. این اتفاق بیفته. حالا اگر سوالی هم درباره دیلی اویکو، کامیونت اویکو، ون اویکو، چون تجربهش آقای دادبود داشتید، زیر همین پست میتونید سوال بذارید و ایشون در واقع جواب میده. جالب مراحل ساخت این اتاق رو هم توی صفحهشون میتونید ببینید که توی توضیحات این پست معرفی شده. اویکو دیلیه. چقدر شما سفر میرید؟ یه موقع هست که در سال 20 بار سفر میریم، یه موقع الان این امسالی که الان توش هستیم من یه سفر 2 روزه رفتم فقط. پس هر موقع شرایطش پیش بیاد سفر میرید؟ بله. خیلی‌ها براشون سواله که شماهایی که با کمپر سفر میرید کار و درآمدتون از کجاست؟ من به نوع خودم من الان بازنشستم، کارگاه مکانیکی هم دارم که بچه‌هام کار میکنن، یه درآمدی هم اونجا دارم. اینجا رادیو کمپره. معاینه فنی چجوریه؟ راحت میتونی بگیری؟ من تو بیبان مشکل ندارم. تا الان بیبان سر کار داشتم برای معاینه گرفتن، راحت گرفتم. تو اشتهاردم گرفتم، مشکلی نداشتم. بعد بیمه این ماشین برای چند نفره؟ بیمه ماشین به تعداد تو کارتشه. یعنی کامیونت مسقف فلزی 2 نفر، اینم برای 2 نفر. بله برای 2 نفر. من توی این 10-12 سالی که کمپر دارم 2 بار شنیدم که حادثه کمپری تصادف داشتیم. یکیشو آقای دادبود داشته. جریان تصادف چی بود؟ عرضم به حضورت من از یاسوس داشتم میومدم تو سرازیری، بارندگی بود. با سرعت 15 کیلومتر میومدم پشت سر من یه قطار از این ماشینا قطار کرده بودن، این ماشینا و مرتب چراغ میزدن که گاز شه بگیر. ما خب با حوصله داشتیم میومدیم، یه ماشینم روبرومون اومد پیچ نتونست ببره، بارندگی بود، بعد مستقیم شاخ با شاخ ما رو زد. مقصر اون بود. بله. من میگم تا حالا نشیدم کمپری که با سرعت 70-80 تا داره میره، تازه میگه بارندگی بوده، سراشیبی بوده، سرعت احتمالاً میشه 40 تا. واقعا تصادف از سمت کمپر خیلی محدود اتفاق میتونه بیفته. اینو قابل توجه عزیزان بیمه، راهور و دوستان میگم که آقا دوستانی که کمپر میگیرن برای عشق سرعت و خطر آفرینی نیست. اینو در نظر داشته باشید. حالا من یه موضوع خدمتتون، من تو اون تصادف زمانی که داشتم مصدوما رو از تو ماشین پژو که زد بین در می آوردم، شاید 20 دقیقه از زمان تصادف گذشته بود. یه وانت دکابین مال اداره آموزش پرورش اومد زد تو گوشه عقب ماشین من تو اون موضوع 50% مخصص کردن.
از پشت سر زده از بود. پشت سر زد تو گوشه عقبی ماشین من. چرا مقصرت کردن؟ میگه چون علائم نگذاشتی چه تصادف اتفاق افتاده. این حتما دوستان در نظر داشته قبل از اینکه برن سراغ چیزی علائم بازدارنده بذارن که هشدار بده با ماشینی که میاد چیزا تصادف رخ داده. اینجا رادیو کمپره.